مطمئنم کوکو به این خوشگلی و جذابی تا حالا ندیدی. در ضمن این غذا میتونه یه گزینه و ایده عالی واسه مهمونی‌ها و دور همیاتون باشه. قبل از هر چیزی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنی و این افتخار رو بدی تا عضوی از کانال اکوکوک باشی. 2 عدد سیب زمینی بزرگ و پوست بگیرید. سپس رندشون کنید. بهش 2 عدد تخم مرغ، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه از هر کدوم نصف قاشق چایخوری بریزید و مخلوط کنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید و داغ شده مواد رو بریزید. سطحش رو صاف کنید. درش رو ببندید و اجازه بدید کمی خودش رو بگیره. یه پیمانه سبزی کوکو، 4 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده، 1 قاشق غذاخوری آرد سفید، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، 2 عدد تخم مرغ، با هم مخلوط کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. مواد رو روی کوکویی که نیم پز شده بریزید. سطحش رو با قاشق خوب صاف کنید. در تابه رو ببندید. وقتی کوکو سبزی خودش رو گرفت و سیب زمینی ها هم برشته شدن برگردونید. وقتی خوب سرخ شدن مثل ویدو مثلثی برش بزنید. یکی در میون برگردونیدشون. با زرش کم تزیینشون کنید. این بار با روش اکوکوک کوکوتو درست کن و به غذاها تنوع بده. از طعمش هم که دیگه نگم برات. اگه از این ویدیو خوشت اومده اما وقتشو نداری بفرستش واسه دوستت تا برات درستش کنه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.